درود و مهر به همه شما خداجویان. تمرینات پاکسازی هر چاکرا رو ما تا الان بهتون دادیم. درسته که مدت زمانش خیلی کوتاه است، ولی اما باید تمرین ساده باشه و بسیار موثر و به زمان کم بودن این تمارین نگاه نکنین. حتی شده روزی یک بار اینا رو انجام بدین، باعث میشه که چاکرای مورد نظرتون عمیقاً پاک بشه. خیلی از اساتید اومدن در رابطه با اسرار نماز توضیحاتی رو بهتون دادن، ولی اما به من به صورت شهودی الهاماتی در رابطه با نماز بهم داده شده که لازم دونستم با شما افرادی که خداجو هستین به اشتراک بذارم و یک هدیه‌ای باشه از طرف من به همه شما. در دنیای متافیزیک رشته‌های مختلفی وجود داره، از جمله سیستم‌های لایتورک، ریکی، پرانیک، تمرینات تنفسی یوگا یا همون تمرینات یوگا، فالوندافا، هیپنوتیزم، خود هیپنوتیزم و خیلی از رشته‌های مختلفی که وجود داشته و باز هم شاید دارن اضافه میشه. حالا تتا هیلینگ هم یک بخشی از همینا میشه. ولی وقتی که نگاه میکنیم ببینیم هر کدوم از این شاخه‌های از متافیزیک در نماز هست و شاید الان خیلی با خودشون فکر کنن که ما میخوایم حالا بیان بگیم دین اسلام برتره، نماز اینطوریه، بقیه ادیان اینطوری نیستن و حالا ما مثلا به جایی بس. نه، اینطوری نیست. من امروز اومدم از نماز میگم، تأثیراتش، اسرارش، و مطمئن باشین که از ادیان دیگه من میام بهتون میگم و حتی از خیلی از آگاهی هایی که تا به حال نشنیدین و حتی شاید من بیام خیلی از الگوهایی از فراماسونران بهتون بگم که میتونه تو بحث آگاهیتون کمکتون کنه، حتی به رشدتون. ولی خب در جبهه مثبتش نه منفیش. حالا بگذاریم. همونطور که گفتم رشته ها مختلفی در متافیزیک هست، هر کدوم دارن یک بخشی از اون رو کار میکنن. به عنوان مثال ما در نماز نیت داریم، چون قبل که میخوای نماز بخونی خب میگن نیت کن و اون مبدأ، مقصد و پایانش رو مشخص میکنه که من میام 2 رکعت نماز صبح میخونم برای خوشنودی خدا یا هر چیز دیگه. در سیستم لایتورک یا سیستم های مختلف ریکی که از ریکی اوسویی به اصطلاح نشأت گرفتن، همه‌شون با نیت دارن کار میکنن. به عنوان مثال میگن ریکی جاری شو برای آرامش، ریکی جاری شو برای آرامش مثلا پدرم مادرم یا هر نیت دیگه، و با نیت داره اون درمان، اون حالا هدفی که میخوان رو مشخص میکنه و انجام میده و تأثیرش هم میبینم. ما در نماز هم نیت داریم، ولی ما در ریکی دیگه تمرینات فیزیکی نداریم.
در یوگا بیشتر بر پایه تنفس و همینطور حرکات ورزشی بیشتر متمرکزه. خب دقیقاً نماز هم حرکات ورزشی داره. شما موقعی که رکوع میرین باعث میشه انعطاف ستون فقرات و حتی مشکلاتی که خیلی در ستون فقرات دارن حل میشه. دراویش یک تنفسات خاصی دارن که با حرکت حالت رکوع مانند که انجام میدن و خودشون رو وارد خلسه میکنن یا به اصطلاح اون کندالینیشون بیدار میشه و میرن تو عالم خلسه یا میدان کوانتومی بسیار قدرتمند انرژی. حتما خیلی از کارهاشون هم دیدیم. خب دقیقاً در قسمت ستون فقرات ما که در پایینش مایع مغزی نخاعی است باعث میشه بیاد بالا و اون حرکات ورزشی که انجام میدن که شبیه به رکوع است باعث بیداری چشم سوم و خیلی از چاکراها میشه که خود استاد جو دیسپنزا یک تنفسی هم داره که برای بحث بالا اومدن مایع مغزی نخاعی و وارد شدن به چشم سوم انجام که میره تو حالت اشراق یا همون آرامش و رهایی و چشم سوم بسیار تقویت میکنه. خب در نماز ما اینو داریم. خب سیستم های دیگه هستن مثل تتایلی وارد امواج مغزی تتا میشن و شما زمانی که در رکوع هستی و میری سجده خب بدن داره تو اون حالتهایی از تتا وارد میشه و خودش در عالم سجده که قرار میگیره که حدیث هم داریم که نزدیکترین جا به خداوند همین سجده است. زمانی که شما سجده رو انجام میدین اون مایع مغزی نخاعی خیلی راحت‌تر به چشم سومتون وارد میشه و بعد به اون مهر یا هر چیزی که گذاشتین برخورد میکنه اون انرژی پخش میشه اون میدان مغناطیسی که توی چشم سوم جمع میشه پخش میشه و چاکرای پس سر و چشم سومتون و تمام چاکرای اطراف چشم سومتون هم باز میکنه و بعد این زمانی که بعد از سجده بلند میشین این انرژی به سمت چاکرای هفتمتون منتقل میشه که اون کندالینی شکل میگیره. حالا دکتر جو دیسپنزا میگه شما که میخوای هوشیاری آگاهی و تمرکزت خیلی زیاد بشه و بتونی تمرکز کنی به تجسمات تا سریعتر خلق بشن لازمش اینه که لوب پیشانی تو تقویت کنی. یک نورون های عصبی هست که در قسمت لوب پیشانی و زمانی که حالا ما به چشم سوم ضربه میزنیم انرژی سمتش منتقل میکنیم باعث میشه اون نورون ها تقویت بشن و از باری از هر جهت رهایی پیدا کنن و همه رو میاره توی این نقطه جمع میشن و دقیقاً حکمت حالا اون صحبتی که چرا ما مهر میذاریم موقع نماز در همینه باعث میشه که چشم سوم سریعتر تحریک بشه اون نورون هاش قوی تر بشن و حتی ما در یوگا تکنیک های ضربه ای داریم بهش میگن کریاس ضربه برای از چاکرا به صورت ذهنی یا حتی فیزیکی ضربه میزنی و اون قسمت رو تحریک میکنه و اون چاکرا پاک میشه. خب ما در نماز هم داریم. این مورد دیگه است که تو خیلی از رشته متافیزیک هست باز شدن چاکراهای کف پا و چاکراهای دست است. در همین قسمت هم عصب‌های زیادی. اما زمانی که به سجده میریم خب دست رو زمین داره میذاری از زمین انرژی میگیری باز به زمین انرژی میدی خب چاکراهای دستا و پا باز میشه. شاید خیلی ها بگن که خب اینقدر تاثیرات داره نماز چرا خب ما تاثیراتشو ندیدیم یا میریم سمت رشته مختلف متافیزیک. دلیل اصلیش اینه که خب کسی نبوده که بیاد
کاملا اینا رو برای ما باز کنه و توضیحات ریزتری دقیق‌تری در موردشون به ما بده. متاسفانه کوتاهی بوده که خیلی ها انجام بده. ولی الان که ما این موارد رو میدونیم، اگر با آگاهی با توجه بیشتر بهشون دقت کنیم، اون نمازی که ما داریم میکنیم، حالا اسمشو بذاریم تمرین ذهنی که داریم انجام میدیم، برامون موثرتره، چون الان بهش آگاه شد. یکی از تمرینات دیگه هم که وجود داره به نام یوگا نیدرا. یوگا نیدرا شاید یکی از تمرینات 1000 ساله است، شبیه به هیپنوتیزم ولی تفاوت‌هایی داره. یک تمرین آگاهی است، میگه تو در طی روز و شبی داری راه میری، آگاه باش به همه چی، آگاه باش به اعضای بدنت، حتی دراز بکش بشین، آگاه باش در جایی که حالا نشستی یا دراز کشیدی، به تمام کل وجودت آگاه باش، قشنگ حسشون کن، لمسشون، چون جسم در زمان حال هست و هیچ ذهن رو میاره تو زمان حال، یعنی شرطی میشه که ذهن آگاه باشه، زمان حال باشه. خیلی تمرین موثری است برای افرادی که خیلی در گذشته و آینده است. حالا من حتما یک ویدیوی دیگه در رابطه با این براتون میذارم که ازش استفاده کنید. دقیقاً در مدیتیشنی که حالا یا ابزار تمرینات ذهنی که به نام نماز هست ما داریم، به همین صورته. چون وقتی دستتو به زمین میذاری، رکوع میری، پیشانی تو رو به مهر میذاری، این همش تو رو داره به زمان حال میاره. به زمان حال میای و میتونی با یک انرژی بسیار قدرتمندی که در زمان حال وجود داره متصل بشی. ذهن رو دیگه از گذشته و آینده دور. و حتی زمانی که ایستادی، خب وزن به بدنت که آگاه میشی، میای توی حالت تمرکز یا هم حالت ذهن آگاهی. وقتی که داری به مهر نگاه میکنی، توجه میکنی، متمرکزش که میشی، دیگه ذهنت گذشته و آینده رها میشه. و خیلی از تمریناتی وجود داره که مرتضی هندی انجام میدن. یکیش به شمع نگاه میکنن، به نقطه سیاه، به سیب، خیلی حالا تکنیک‌های مختلفی هست که میخوان ذهن در نقطه از توجه و تمرکز قرار بدن، این کارا رو انجام بدن. خب بهترینش که خب ما در نمازمون هم مهر هم هست، یعنی عملا نماز یک مدیتیشن یا بخوام بگم یک ابزاری تمرین ذهنی هست که ترکیبی، یعنی ترکیبی از تمام اون شاخه‌ای از متافیزیک که تا الان دیدیم. و حتی زمانی که میگن نماز تمام میشه یا میخوای دعای دست کنی، اونجا دیگه بدن چون در حالتی از ریلکسیشن قرار میگیره، چون شما دارین فعالیت انجام میدید، رکوع میرین، سجده میرین، حالا آخرش که تمام شده شما در حالت از ریلکسیشن که قرار دارین، اونجا میرین تو حالت آلفا تتا و دعا که کنین خیلی دعاتون سریعتر اجابت میشه، چون دیگه امواج مغزتون تو حالت تتا رفته، پذیرش ذهنتون بیشتر شده و اون اتصالتون با خداوند هم قوی تر میشه. یک مورد دیگه که خیلی مهم هست، تمرینات استاد جو دیسپنزا امواج مغزی رو تو گاما میده. و جالبه که خود نماز که من هم تجربهش کردم و با خیلی دیگه هم در موردش بیشتر تفکر کردیم، دقیقا امواج مغزی رو تو حالت گاما میبره. و امواج گاما توضیحاتشو که در یکی از ویدیوها داده بودم، طوری است که انسان به یک ابرهوشیاری و ابرآگاهی بالایی قرار میگیره. مورد بعدی میمونه اذکاری که ما در نماز داریم میگیم، حالا مثل سوره هایی که میخونیم، ذکرهایی که هست.
خب کلام انسان خیلی قدرت زیاده، حالا چه با زمان مادری خودش بخواد با خداوند صحبت کنه، حالا چه به زمان عربی یا هر چیز دیگه، به هر حال مثل تلقین هست، مثل خود هیپنوتیزم و هیپنوتیزم هست که ما وارد خلسه میشیم، ریلکس میکنیم و خب تلقینات مختلف رو به ذهن میدیم که برنامه ریزی بشه. و ما داریم در حین نماز وقتی که به مهر نگاه میکنیم حالتی از خود هیپنوتیزم به ما دست میده و اون ذکرها رو داریم میگیم. خیلی هستن میگن خب این ذکرهایی که ما میگیم تأثیری برای چی واسه ما نمیذاره، ما هیچی حس نمیکنیم. دلیلش اینه که همون آگاه نبودیم به این مسائل، و دومین مورد این است که ما به مهر با تمرکز نگاه نمیکنیم، به یک تمرین ذهنی نمیتونیمش، بیشتر میگیم این واجبه و میخوام به صورت مذهبی یا شرعی تمومش کنم. این خوبه، ولی اصلش اینه که ما بدونیم یک ابزاری هست که ما میتونیم از این ابزار برای رشد روحی، ذهنی و پاکسازی خودمون استفاده کنیم. چون ما تو یک جهانی هستیم که انرژی ها و نیروهای منفی هستن و حالا از هر طریق وارد انسان میشه. اما زمانی که مدیتیشن میکنیم و خودمون خلوت میکنیم، باعث میشه که ما پاکسازی بشیم از انرژی ها منفی و سطح انرژی و فرکانسمون زیاد میشه. خب به خاطر اینه که میگن نماز واجبه. و حتی کوین ترادو میگه شما چون با افراد زیادی که تعامل دارین و انرژی منفی، حسای منفی سراغتون میاد، دلیلش اینه باید مدیتیشن کنید. چشماتون رو ببندین، نفس بکشین، سطح انرژی و فرکانستون زیاد بشه. خب ما خیلی از اسرار دیگه‌ای که حالا در نماز هست میبینیم، خیلی از رشته‌های مختلف متافیزیک هم وجود داره، خب همش در نماز ما هست. و حالا بحث پاکسازی چاکرا هم که به کنار دیگه، مسلما پاکسازی چاکرا هم انجام میشه و عملا شما وقتی بتونید دور که نماز با آگاهی و اطلاعاتی که حالا به دست آوردین و اطلاعات دیگه که دارین رو با هم یکی کنین، بس خدا بخواین که باز بهتون اسرارش رو بیشتر آشکار کنه، مسلما همون دور که نماز خوندن میتونه خیلی از مشکلات همه ما رو برطرف کنه. به صورت خلاصه من چند تا نکته از اسرار نماز رو بهتون گفتم. باز اگر سوالی داشتین خواستین بیشتر بدونین، میتونین به آیدی تلگرام بنده پیام بدین و در اونجا هر سوالی داشتین ازم بپرسین که من پاسخش رو بهتون بدم. و همونطور که گروهیم بنده در تلگرام ایجاد کردم که بعضی از شبها مراقبه های مختلفی میذارم برای بحث پاکسازی هر نوع طلسم، سحر، جادو و ایجاد حفاظ و حصار و خیلی از موارد دیگه برای رشد معنوی و مالیتون میتونه کمکتون کنه. اگر تمایل داشتین که وارد لینک گروهی که گذاشتم بشین و بتونین از این مراقبه استفاده کنین. شاد و پیروز و موفق.